ولی به نگاه من اتفاقا حضور در لحظه به یک نوعی میتونه یک نوع مسکن باشه یا یک نوع حواس پرتی باشه. میگم در یک سطحی خیلی کمک میکنه. به طور مثال توی تهران داشت بمب میخورد و خب اینجا خیلی از عزیزان با کمک از تمرین حضور در لحظه برمیگشتن به این لحظه که آیا هلند داره بمب بخوره؟ نه، الان من امن هستم، من مثلا خانوادم امن هستش، نه من به این رسیدگی کنم، این مسئولیت رو دارم، اون مسئولیت رو دارم. برگرد در این لحظه، یک نفس بکش، برگرد به بدنت و کاری که باید رو انجام بده. ولی اگر ما بعداً برنگردیم به اتفاقات ناگوار، به اون دردمون، اگر برنگردیم، در اصل حضور در لحظه میشه یک جور حواس پرتی.